همون اندازه‌ای که شناسنامه من ایرانیه، شناسنامه اینم ایرانیه. مطمئن باش. سال آینده تا عملی ما نخواهیم داشت که توشی و روبات مستقر نباشن. تو اتاق عمل نیستیم که، ما الان در دفتر کارمون هستیم. قابلیت ارتقا داریم، قابلیت نوآوری داریم. این گوسفند قراره که برای اولین بار توسط ربات جراح سینا جراحی بشه. فقط خواهش هم از تو این دست محمود از زوایای مختلف تصویرش رو بگیر، دوباره صحبت اون میمونه به وجود نیاد. فقط ممکنه که این تفاوتش با بعدش یه مقداری، چون اینجاهایی که علامت زدن قراره که شیف کنن پشماشو، فقط همین شکل ظاهریش یه مقداری تفاوت بکنه، وگرنه همین قراره عمل بشه. توی قسمت قبل پازل با نحوه ساخت ربات جراح سینا آشنا شدید. پازل قراره توی این قسمت اولین جراحی این ربات رو به تصویر بکشه. این مدل فکرم خیلی استرس دارم. نه خیلی استرس دارم. خیلی نداری؟ این عمل فکر میکنم با عملهای دیگه مقدار فرق داره. اولین نفر معمولا اسمش ماندگاره دیگه. ثبت شدن اسم شما. ببینیم حالا اوه کجاست این بیمار؟ اینقدر آیت صداش قشنگ بود، من صبح رفتم دیدمش یه بهبهی میکرد. نشون دو چه بدن تصویرش رو، من تحت تصویرم من باید نگهش داریم. هر نیست که از بین بره، من اگر میموندی اونجا این خب بیهوشیه که میخواد بده. آره عظیمی. مقدمات جراحی یکی یکی انجام میشد، اما هر چی به زمان جراحی نزدیکتر میشدیم استرس رو میشد توی چهره تیم سازنده ربات و حتی دکتر کریمیان جراح این عمل دید. هدف ما این هستش که به اصطلاح عمل کنیم و این عمل نتیجه بده دیگه. قرار برای نیست که مثلا حیوان از بین بره. البته از بین نمیره. من رو گوسفند عمل زیاد کردم. مال گوسفند چیز حالا میبینید. مشکل عملش اینه که جدار شکم گوسفند فوق‌العاده نازکه. خیلی برعکس چیزه. جدار شکم گوسفند ضخامتش 2-3 میلیمتره. و این پورتال که میذاری دائم از اطرافش گاز لیک میکنه. آها. اشکالش اونه. ولی گوسفند کبد و کیسه صفراش تقریباً عین انسان. یعنی اون چیزی که ما اونجا میبینیم مثلا یه همچین دستگاهی وقتی ساخته میشه، این محیط و جب و این آدم ماشین ها اینجوری یه محیط های ساده و آدم های ساده هستن، خیلی چیزهای فضاهای فوق مدرن، آدم ها خیلی قیافه های آنچنانی داره اینا. بیان مثلا اون آدم ها میتونن این کار رو بکنن، این آدم هایی مثلا مثل من شما که تو کوچه خیابون هم راه میری میبینیش، این نمیتونه این کار رو بکنه، در حالی که اینجوری نیست. شرایطش در جمع فراهم باید باشه، وگرنه اونایی که این کار انجام دادن که با ما فرق ندارن، که ما همین درس رو خونده، همین کتاب رو خونده. خود این کار تا این لحظه 10 سال کار بود. این حاصله 10 سال کار یه آزمایشگاه با چند تا عضویت علمی، چند ده تا دانشجوی کارشناسی ارشد دکتر را بوده تا شده این کار متمرکزه 10 ساله. از اینجا به بعدم 4-5 سال کار داره تا واقعا بشه یه نمونه ای که بشه بهش اعتماد کرد. اون چیزی که توی این دستگاه مهمه این ظاهره، به قول من اون سخت افزارش نیست، این طراحیشه که خیلی مهمه، که وقتی من مثلا اینجا هر حرکتی انجام میدم اون حرکت اونجا عیناً انجام میده، اینه که مهمه.
اگر که دفعه بزن دستگاه عصر جدید چارلی چاپلین بشه جایی که اینجوری کنه اینجوری بکنه من هیچم قابلم یه اتفاق افتادم این وقت چی شده بود هیچ کاریش نمیشد میشه باید دو چه باید دیدید قرمزه اینجا هست قابل هم از کنترل خارج شده بود تستش کردی این چیزا امرجنسی هست چطه ها افتاده وحشی شده نمیشد کنترلش کرد خیالمون راحته اگر راحت نبود که کارو شروع نمی‌کردیم ولی همیشه به هر حال سیستم الکترونیک و ایناست هر لحظه ممکنه یک ایرادی پیش بیاد خب این اولین نمونه است به هر حال درسته ما میگیم ربات جراح ولی الان به صورت کلی بخوایم نگاه کنیم اینا همشون ربات کمک جراح هم در اختیار جراح هستش و خب مزیتش هم اینه که حالا اگر هر لحظه اون فیل بکنه جراح مستقیما خودش میتونه وارد عمل بشه مهمتر از همه اعتمادی هستش که جراح بایستی به کمک جراح داشته باشه یعنی آقای دکتر بایستی چندین عمل انجام بده تا اون اطمینان قلبی رو از صحت عمل کرد دقت عمل کرد پیدا بکنه و مهمتر از همه قابل اتکا بودن اون دیگه برمیگرده به هنر ما و کشور که چقدر بتونه آدمای توانمندش رو نگه داره و اون محیط رشد مناسب رو فراهم بکنه این اکثر بچه‌هایی که میرن نه به خاطر پول یا شرایط چیز مسائل مختلف هست ولی مهمترین عامل این هستش که دنبال یک محیط رشد مناسب میگردن بنابراین انشاءالله اگر ما هماهنگ باشیم میتونیم که کار بکنیم و مهمترین عامل این هستش که در این مجموعه ارتباط نزدیک و تنگاتنگی بین متخصصین بالینی و فنی مهندسی ایجاد شده یعنی دوران این که یک نفر یا یک گروه برن برای خودشون یه دستگاهی رو بسازن یک محصولی رو طراحی بکنن و بازار عرضه کنن گذشته امروزه دیگه کارا مالتی دیسیپلینریه تمام اون به اصطلاح مجموعه ها و متخصصین زیره خود مشارکت داشته باشن تا به هر حال یه چنین کارهایی رو بشه تو کشور انجام تعداد زیادی از اعضای گروه سازنده این ربات الان توی دانشگاه های معتبر دنیا مشغول به تحصیلن واقعا جای افسوس داره اما مهم اینه که ربات جراح سینای ساخت ایران رزومه اونا برای پذیرش گرفتن شده همون اندازه که شناسنامه من ایرانی شناسنامه اینم ایرانیه مطمئن باش یعنی وقتی ما یه دستگاه رو خودمون طراحی میکنیم مهندسی میکنیم قابلیت ارتقا داریم قابلیت نوآوری داریم وقتی شما روی عرصه تکنولوژی تسلط پیدا کردی اون موقع است که مرزهای جدید رو میتونی طی بکنی ما از این نظر خوشحالیم یعنی کاری کردیم که خیلی ها باور نمی کنن در ایران انجام بشه این خوبه این نشون میده که سطح کار چقدر بالاست وقتی ما تو این همینجا نانوسکوپ رو ساختیم STM رو ساختیم اتمیک فورس میکروسکوپ ساختیم مجموعه اینا رو ساختیم دستگاه نویگیشن ساختیم که الان بیش از 100 متخصص به اصطلاح رده بالای ایران دارن از همین دستگاه ایرانی دارن استفاده میکنن ما لیست اون جراحا رو داریم این بایستی توسط مسئولین تبدیل به یه باور بشه اون فرهنگ سازیه باید تو مسئولین تبدیل به باور بشه یعنی واقعا کسی که الان باور داره و جزء مطالبات شده و در تمام به اصطلاح هر فرصتی اعلام میکنه مقام معظم رهبری هستش که به هر حال تاکید داره رو بحث توسعه تکنولوژی تو بحث اقتصاد دانش بنیان ولی من احساسم اینه از اون ساعت وقتی میایم پایین باور و یقین وجود نداره به این توانمندی ها و خب خود ایشون هم میدونه تمام کسایی که به نحوی درگیر ساخت این ربات بودن برای موفقیت اولین تست ربات جراح سینا دعا میکردن همسر و پسر دکتر میرباقری هم برای دیدن موفقیت دکتر خودشون رو به مرکز رسونده بودن تعداد عمل سنگین کم کم ما بیشتر عمل رو کیسه صفر است 90-95 درصد کیسه صفر است فکر الان مشکل داریم شما میکنیم بله یه دستمون هنوز آماده نیست یه دستگاه مشکلی داره نه دستگاه مشکل نداره اون دارن اون چی داریم آماده بسید اون کلیپشو میذارن که برای جراحی ابزار ببرن من به نظرم اومد که نه مشکلی ایجاد شده نه تو عملای بزرگی من با عملای خودم هم همینجوریه گاهی میبینیم مثلا برای ابزار و اینا تنظیمش در نبیه میتونیم
خب الان همینجوری باز الان من برم بس نبندش نه خب درست شد ربات جراح سینا دارای یک کنسول جراحیه که با استفاده از دو بازوی رباتیک قادر به کنترل و هدایت جراحیه. جراح در کنار این ابزار میتونه با استفاده از یک مانیتور تصویر داخل بدن بیمار رو مشاهده کنه و از طریق یک پدال که زیر پاش قرار گرفته نمای دوربین رو کنترل کنه. توی ربات جراح سینا سنسورهای تعبیه شده که میتونن فشار بافت بدن بیمار رو به دست پزشک منتقل کنن. به این ترتیب حداقل آسیب توسط جراح به بافت بدن بیمار انتقال پیدا میکنه و این باعث کیفیت بالای عمل میشه. آره چو عمل تمام. ایشون که معرف حضورتون هستن، اولین موجودیه که افتخار داشت توسط دستگاه سینا جراحی بشه. الحمدلله به لطف خدا بعد از دو هفته‌ای که از عملش گذشته صحیح و سلامت رو چهار تا پاش ایستاده و خیلی هم سالم و قبراقه. فقط تنها مشکلش اینه که خود خجالتی از ما میترسه. الان وارد محیط شدیم یه خود خجالتی شده، وگرنه الحمدلله همه چی خوبه. نکته ای هم که وجود داره دقیقا خود همون حیوانیه که من قبل از عمل ازش عکس گرفتم. دومین و آخرین عملیه که ربات جراح سینا قبل از رونمایی داره انجام میده. ما هم مثل شما خیلی مشتاقیم که این اتفاق بیفته و زودتر ببینیم. هرچند ما یه سال درگیر این پروژه ایم، از اون موقعی که هیچی لباس نپوشیده بود ربات باهاش بودیم تا الان، ولی میخوام به شما بگم همراه پازل بودن این خصوصیات داره که آدم برای اولین بار یه سری نکات رو میبینه. بیاین بریم توی اون یکی اتاق عمل که قسمت پیرو به دستگاه یا اسلیو داره عمل میکنه. درست گفتم بچه ها اسلیو؟ خیلی خب بریم. انگار این بار دکتر میرباقری و حتی دکتر کریمیان استرس کمتری نسبت به عمل اول داشتن و با ایمان قلبی بیشتری عمل جراحی دوم شروع کردن. بحث استفاده از ربات‌ها توی جراحی در دنیا به هر حال از حدود 10 سال پیش شروع شد، ولی 20 سال آینده اتاق عملی ما نخواهیم داشت که توش یه ربات مستقر نباشه. جدا از بحث اهمیتی که این موضوع از نظر آماده سازی ما برای استفاده از تکنولوژی جدید بهره داره، برای این فرصت بسیار مناسبی که با توجه به اینکه تو دنیا هم تو همین مراحل به سر می‌بره، ما هم صد جدی اگر ورود بکنیم و به هر حال با سرمایه ارزشمندی در اختیار داریم، جوان‌های پرتلاش، خوش‌فکر و دانشمندی که الحمدلله در اطرافمون هست، از این فرصت‌های استفاده کنیم، ابزارهای مناسب در اختیارشون قرار بدیم و امکان برایشون فراهم کنیم که تو این عرصه ورود بکنن. به هر حال ما هم می‌توانیم در آینده سهمی در بازار بزرگی که
به این ترتیب شکل خواهد گرفت، دوشته باشن. متاسفانه این نوع در واقع پروژه ها، این مراکز این گونه تو کشورمون زیاد نیستند. امیدواریم واقعا این به صورت الگو نگاه بشه به این مجموعه اینجا که به جوان ها اعتماد میکنه، که به هر حال این امکانات و این ابزارها رو در اختیار جوان ها قرار بدیم. این طبیعیه که توی جراحی اول و اولین تستا مشکلات ریز فنی خودشون رو نشون بدن. قرار شد تیم سازنده به همراه دکتر میرباقری این اشکالات رو برطرف کنن تا توی تست دوم و عمل دوم این مشکلات دوباره به وجود نیاد. اونجایی که برای به خودمون ثابت بشه که این دستگاه مثلا تمام اون ضوابط ایمنی کامل و اون کارایی و استانداردشه، بعد اینکه یه نفر دیگه مثلا بی‌طرفه بیاد اون تست کنه، هر تستی که تعریف شده براش انجام بده، که اونم معمولا همون مراجعی که مسئول این کار هستن این کارشناسا رو چیز میکنن، معرفی میکنن، معمولا هم افراد سختگیری هستن. حالا ابزار وارد شکم شده و در واقع این دو تا جایگزینه دست راست و چپ جراحن، انگار که جراح دست راستش از این طرف اومده، دست چپش از این طرف، و این دوربین هم جایگزینه چشم جراحه، مثل چشم شما که بین دو تا دستتون قرار داره. اپروچ این ربات هم به این ترتیبه که چشم وسط، دست چپ و راست طرفین، و طراح این ربات هم بگونه این که به صورت فرضی جراح هر جایی نسبت به بیمار میتونه بایسته، یعنی میتونه اینطوری سوار بر تخت حرکت بکنه، مثلا کلن از این طرف اپروچ بکنه یا بیاد از بالا سر بیمار اپروچ بکنه. این سه تا مجموعه با هم دیگه میچرخند و بسته به نظر جراح اینکه از چه سمتی وارد بدن بیمار بشه، این مجموعه میتونه شکل و شمایل ربات عوض بشه. بله. چرا رو پوش نپوشه نیم؟ دستکش هم دست نکردین دایید تو دا. اتاق عمل نیستیم که، ما الان در دفتر کارمون هستیم. روبوتیکش، من اینجا با این دستگاه عمل میکنم و اون دستگاه مثلا ربات در اتاق عمل در شرایط کاملا استریل داره مثلا هر کاری رو که من فرمان میدم انجام میده. اینجا هم لازم نیستش که من لباس بپوشم و در نتیجه شما میتونید از هر فاصله ای حتی 1000 کیلومتر اونورتر هم همین کار رو انجام بدید. حالا بیمارا رو چجوری باید راضی کرد که بپذیرن این دستگاه ایمنه و میشه باهاش کار کرد؟ البته خب واقعا مریض حق دارن، یعنی من و شما هم باشیم همین حق رو داریم، میگیم که از کجا معلوم که این کار به خوبی انجام میشه، و از لحاظ مثلا اخلاقی و قانونی و عرفی هم معمولا اینا رو اول به مریضا توضیح میدن و با اجازه مریض این کار انجام میشه، که مثلا در مواردی که ابتدای کار معمولا اینجوریه. بعد که در مطالعات با تعداد بالا ثابت شد که این کار
ایمنه و کاراییش هم مثل بقیه روش هاست دیگه، معمولا از بعد مشکل نیست. معمولا افراد خودشون میگن مثلا من این روش رو میپسندم. دومین عمل ربات جراح سینا هم با موفقیت به پایان رسید، اما به نظر میرسه مسئولین توجه زیادی به دستاوردهای این چنینی ندارن. بی اهمیت بودن مسئولین تو رونمایی این ربات و رفتن تقریبا تمام اعضای گروه سازنده ربات جراح سینا به کشورهای بزرگ و توسعه یافته دلیل این ادعای ماست. ربات جراح سینا نماد خودباوری و غیرت جوانای ایرانیه. جوانای ایرانی رو دریابید.